فریده؟ جانان و عایشه تو اتاق نیستن. همه خونه رو گشتم اما هیچ جا پیداشون نکردم. فکر کردم پیش تو باشن. آخه کجا رفتن؟ چی کار کنیم؟ مامان، جای نگرانی نیست. جای نگرانی هست فریده جان. کجا میتونن برن این موقع شب؟ ولی فکر کنم حرفای منو کامل متوجه شد. اون خیلی خودخواهه. خوب شد که با پاهای خودش رفت، وگرنه خودم بیرونش میکردم. اگه پدرت متوجه بشه از دستمون عصبانی میشه. آخه چه جوابی باید بهش بدیم؟ آخه کی میخواد به پدر بگه مامان؟ اگه جانان زنگ بزنه و بگه چی؟ نگران نباش مامان، من که خیلی خوشحالم رفت. و چه بهتر که اون جادوگر کوچولو رو ندیدم. در چرا قفله؟ این موقع شب کجا رفته؟ گوشیشم که همیشه خدا شارژ نداره. خبری ازش نداری؟ یعنی کجا رفته؟ عقلم به جایی قد نمیده که کجا میتونه رفته باشه. خیلی وقت دارم بهش زنگ میزنم اما گوشیش خاموشه. یادته که هیچ وقت گوشیش شارژ نداشت. آخه چرا جلوشون نگرفتی؟ باید جلوشون میگرفتی. چرا گذاشتی تو این وضعیت دست پیشت بره؟ نکنه موبایلشو دزدیدن. خدا کنه برای سرش نیومده باشه. آروم باش، انشالله اتفاقی براش نمیافته. تا وقتی نبینمش آروم نمیشم. دست خودم نیست. میگم شاید رفته باشه خونه اسکندر. برای چی باید بره خونه این پسره؟ معلومه دیگه، جای دیگه ای نداره، بره مجبوره. بهش زنگ بزن. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش. موبایل اسکندرم خاموشه. آدرس خونه‌شو بلدی؟ یه بار ازش جزوه گرفتم. حدوداً بلدم کجاست. میریم اونجا. کجا داریم میریم؟